توی هواپیما بودید داشتید می‌رفتید سفر دوتایی؟ خب از کیش می‌رفتیم شیراز. بله. اصلا یه ربه کلا اصلا من نمی‌دونم کی وقت کرد سقوط کنه این. آقا صبر کن. ما نشستیم و این هواپیما تا اینجوری پاشد. همچی پاشد با رضا همچی من می‌لرزیدم می‌رفت بالا. گفتم رضا این طبیعیه اینجوری بره بالا این همه ما هواپیما؟ گفت طبیعیه. چیزم داره دیگه، صدای بم به سزایی هم داره دیگه، موقعی که خیلی هم چیزه طبیعیه. گفتم گفتم داداش طبیعی نیست، این داره بال میزنه میره بالا. ما سوار سوار کلاخ که نشدیم، سوار هواپیما اینجوری اینجوری. گفت تو شما بروزی نکن طبیعیه. بعد اصلا نمیدونم چرا صندلی رو گشته بودن اینجا، دیوار ردیف یک هم لطف کرده با داد ولی اینجامون بود این دیواره. اصلا یه صندلی اضافه کرده بودم من اینجای، یعنی این که میرفت بالا من اینجوری سرم میخوره چیزه برو عقبتر. خب خلاصه هی اینجوری رفت و رفت و من اینجوری گفتم رضا این من دارم خونریزی مغزی میکنم، این چرا چرا این باید اینجوری چرا تموم نمیشه؟ گفت زایه نکن زایه نکن. بعد خوابید. اصلا باورتون میشه؟ به هر حال داره میلرزه دیگه. آقا نخواب حداقل برادر من. این آقا اینجوری چشارو بس خوابید و ما رفتیم صاف شد هاپون و شروع کرد تق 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 تق. اصلا یه رو ما مزاحم شدیم یه دقیقه ما رو بذاری شیر چیکار؟ آقا این تق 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 تق. یا خانم مهماندار گفت مسافران عزیز یک نقص فنی کوچیک هست، ایشالله برطرفش کمربند های ایمنی خدا نا آقا این من خدا همه جیغ زدن این چیزا ریخ بایی چمدون آقا میذارم چیه مگه میذارم بهش میگم رضا داری سقوط میکنه رضا رضا سقوط رضا سرم هم میخور توی اون داره میدونه آره مهمان داره عرق کرده میدونه عبر یکی قشت پشن نوچی خلاص آقا آقا من رو چی کار بکنه اینا رو میخواستم چی کار کنه خوبه آقا اون داره میدونه کف داره دهنش میاد چمدون بیفته من اینجوری سر توی شروع کرد خوندن باورتون میشه تو هواپیما اصلا غیر ممکنه تو در این شرایط بخونی بخون چی خوندی؟ یه هایدیان من فیلم خودزنیه بکن داره آره بعد خیلی هم تلخه همه دارم میتونم میگه خستم نگونم اینو میخوندی میخوند شکستم نگونه دست من بعد من حالا تو این بدبختی که دست منو بگه که گم شدم سرم داره میخوره کف یارو چمدون داد میزدم نخون خدا میگم نخون آخرین چیزی که میخوام بشنوم این نباش گفتم تو آخرین چیزی که میخوام بشنوم این نباشه خیلی تلخه دیگه خانومه رو بیشتر ترجیح میدادم که داشتم خدا خیلی آخه حیف بود نمیگفت این خاطره رو واقعا